رسول الله اسوة حسنه. اگر پیغمبر خاتم الانبیاست، امام زمان خاتم الانبیاست. تو این جمله کوتاه امام زمان ارواحنا له الفدا می‌فرماید در زندگی بظاهر کوتاه مادرم فاطمه که 18 سال بیشتر از خدا عمر نگرفت، اما در این زندگی کوتاه برای من مهدی فاطمه اسوه و الگوست. یعنی الگوی تمام عیار برای امام زمان مادرش فاطمه سلام الله علیها است. در رابطه با الگو من 3 محور رو به دوستان فرصت میکنم. یک، در باب الگو اولین محور الگودهیه، محور دوم الگو پذیریه، محور سوم الگو زداییه. شاید این رو تازه شنیده باشیم. الگودهی، الگو پذیری و الگو زدایی. خب ببین نگاه قرآن و روایات اهل بیت چیه؟ نگاه قرآن اینه در درجه اول بکوشید الگوده باشید. بله، بکوشید الگوده باشید. شما الگو برای دیگران باشید. خیلی مهمه. الگودهی محور اوله. همیشه مصرف کننده نباشیم، تولید کننده باشیم. بله، تولیدات خودمون را به دیگران عرضه کنیم. کشوری که همش مصرف کننده هست دست و چشمش به سمت تولید کننده است. دقت کردین؟ لذا اون تولید کننده است که میتواند این مصرف کننده رو سر پا نگه بداره. قرآن میفرماد پیش از آن که الگو پذیر باشید الگو ده باش. نمیدونم تا الان دقت کردیم روی مسئله یا نه. من امروزی مقدار تأمل کردم در آیات و روایات. میگه بکش الگو برای دیگران باش، تو راهنما برای دیگران باش، تو دستگیر دیگران باش. این آیه رو دقت کنید. خدای متعال از قول ابراهیم و فرزندان ابراهیم میگه وجعلنا للمتقین پس یا نه؟ وجعلنا للمتقین، خدایا ما را برای متقین امام و الگو قرار بده. وجعلنا للمتقین یعنی ما الگو بشیم برای متقین. متقین بیان برنامه های زندگیشو از ما بگیرن. یعنی خدای من به جایی برسم بله بتوانم الگو برای دیگران بشم. وجعلنا للمتقین اماما. پس نگاه قرآن اینه که در درجه اول یک موحد و یک مسلمان باید الگو برای دیگران باشد. درست شد؟ مرحله بعد میگه حالا که نمیتوانی الگو باشی بفرمایید حداقل الگو پذیر باش. برو از تابلوهایی که خدا رسم کرده از اون تابلوها سرمشق بگیر. اینو کی میگه؟ لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. لقد کان لکم فی رسول الله یعنی حالا که نمیتونید اسوه باشید
برای شما من یه اسوه قرار دادم، از اون اسوه درس بگیرید. کیه؟ پیغمبر. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه. این آیه یعنی چی؟ الگو پذیری. یا اون آیه دیگر رو که میفهمد برای شما در ابراهیم و پیروان ابراهیم اسوه حسنه است، یعنی الگو پذیری. این هم که امام زمان سلام الله علیه فرمود ان لی فتنة رسول الله اسوة حسنه، یعنی الگو پذیری. پس یک الگو دهی داریم، یک الگو پذیری. اما قرآن یه محور سوم رو هم بیان میکنه، الگو زدایی. این برای من امروز نو بود این بحث، الگو زدایی. ما دو جور الگو زدایی داریم. یک، گاهی قد جبهه‌ای تشکیل می شود که اون الگوهای حسنه را بزدایند و از بین ببرند. یک نوع الگو زداییه. ببین حجاب یه الگو هست یا نیست؟ یه ارزشه. گاهی قد میان میخوان الگو زدایی میکنن، بد حجابی رو رواج میدن، شل حجاب. موفق شدن بی حجابی رو رواج میدن. درست شد؟ با حجاب، شل حجاب، بی حجاب. درست شد؟ گاهی اوقات مثل اون صحابی پیغمبر نمازهای پنجگانه رو پشت سر پیغمبر میخوند. یواش شد هفته یک بار، بعد شد ماهی یک بار، بعد شد سال یک بار، بعد کلن رها کرده. این میشه الگو زدایی. یعنی آدم بیاد کاری انجام بده، آرام آرام اون الگوهای با ارزش رو از بین ببره. خب الگو زدایی توسط کیه؟ الگو زدایی توسط شیطان و پیروان شیطان. هست یا نیست؟ اصلا کار شیطان چیه؟ یأمر بالفحشاء والمنکر. این آیه رو بزنید الگو زدایی. یأمر بالفحشاء والمنکر. اصلا کار شیطان و پیروان شیطان چیه؟ منکر تو جامعه رواج پیدا بکند، معروف جمع بشه. این میشه الگو زدایی. و دشمن داره کار میکنه، الگو زدایی میکنه. یادم زمان اوایل انقلاب تو صدا سیمای ما یه فیلمی پخش میشد، سریال اوشین. خیلی هم جا افتاده بودیم. روز تولد حضرت زهرا سلام الله علیها از یه خانومی سوال میکنه خانم الگوی شما در زندگی کیه؟ میگه الگوی من اوشینه. بعد گفت حضرت زهرا چی؟ گفت نه دیگه این تاریخ مصرفش تمام شده. این میشه الگو زدایی. دقت کردی؟ میشه الگو زدایی. حضرت زینب دیگه نمیتونه برای زنان این عصر چی باشه؟ الگو باشه. سوال میکنم آیا الگوهای حسنه کهنه میشوند؟ بله؟ نه. اگه کهنه میخواد بشه امام زمان نمیگه سلام الله علیه منی که الان 1000 خوردی سال عمر من و یه روزی باید ظهور کنم و تمام آرزوهای انبیا و اوصیا رو محقق کنم، الگوی من در زندگی کیه؟ حضرت زهرا. پس معلومه که الگوهای حسنه کهنه نمیشوند. اما چرا الان یه عده میگن کهنه شده به درد نمیخوره؟ یعنی القاءات شیطانیه که میان الگو زدایی میکنن. یه هر ستاره من مستند کردم به قرآن. الگو دهی وجعلنا للمتقین اماما. الگو پذیری. لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه و الگو زدایی. درست شد؟ همین که آیه خوندم. شیطان یأمر بالفحشاء
منکر. اصلا شیطان و پیروان شیطان اینه که اصلا ارزش ها تو جامعه حاکم نباشه. این در باب اقتصاد قرآن چه الگوی قشنگی میده؟ من ذا الذی یقرض الله قرضا حسنا. میگه اگه گره گشایی اقتصادی میخواد بشه، قرض میخواد بدی، قرض چی باشه؟ حسنه باشه. اما شیطان چی میگه؟ میگه قرض الحسنه چیه؟ امروز تو جهان اقتصاد پول مفت رو در اختیاریه که بگذاری بعد از مدت بگیری. این فکر اقتصادی نیست. چیکار کن؟ یا ربا بگیر، بگو 100 تومن میدم، یک ماه دیگه 120 تومن ازت میگیرم. ربا یعنی الگو زدائی، الگوی حسنی به نام قرض الحسنه. درست شد؟ اینا همه الگو زدائی ها. ربا الگو زدائی قرض الحسنه می باشد. شل حجابی و بی حجابی الگو زدائی از حجابه. درست شد؟ و بقیه این میگم الگو زدائی مذموم، اما یک سری الگو زدائی چی ممدوح هم داریم. الگو زدائی ممنوع چیه؟ ضد ارزش هایی که تو جامعه هست که الگو شده برای یک عده، ما بیایم این الگوهای زشت رو از جامعه برداریم. داریم الگو زدائی مثبت؟ بله. مبارزاتی که انبیا علیهم السلام میکردن چی بوده؟ الگو زدائی بوده. جناب ابراهیم محاجه که میکند به ستاره پرستان میگه خدای شما کیه؟ الگویشون شده ستاره پرستی، الگوی عده شد ماه پرستی، الگوی عده شده خورشید پرستی. یا زمان پیغمبر زنده به گور کردن دخترها یه الگوی چی بوده؟ سیئه بوده است. اصلا دختر رو ننگ میدونستن برای خودشون. قرآن نگاه کنید که هنوزه اون رگاها هست. هنوز میگه اگه مرد تو سفر بود بهش میگفتن زنت فرزند آورد، اولین سوالی میکرد چی بوده؟ دختر بود یا پسر؟ تا میگفتن دختره، قرآن میگه از خشم فراوان چهره این پدر سیاه میشد که چرا؟ دختر. یک الگوی بدی بود. پیغمبر اومد یه الگوی حسنه جای اون الگوی سیئه گذاشت. چه تعبیرات زیبایی رو پیغمبر در حق دختران به کار برده است. به جای اینکه دختران را زنده به گور بکنن که یک روش بود. روایت دیدم پیغمبر اکرم یه روزی شخصی اومد پیش پیغمبر، بعد صحبت هم این دختران شد، پیغمبر خیلی تکریم کرد. بعد طرف گفت یا رسول الله شما هم، یعنی شما هم هوای دختر رو دارید؟ گفت چطور مگه؟ گفت من هنوز که هنوزه چنین روش رو قبول ندارم. گفت خدا به من 10 تا دختر داد، 10 تا دختر داد، هر 10 تا رو زنده به گور کردم. پیغمبر گفت 10 تا دختر رو زنده به گور کردی؟ گفت بله. اون رحمی به دلت نیومد؟ گفت اون 10می رو چرا؟ اون 10می رو که میخواستم زنده به گور کنم دلم یه خط سوخت. گفت چطور؟ گفت 9 تای دیگر وقتی که به دنیا می اومدن سریع اینا رو زنده به گور میکردم، زیاد به چشم نیومدن. اما 10می که میخواست دنیا بیاد من قبلش رفتم سفر، زنم زائید دختر بود، گفت اینم بیاد میکشه. میگه این دخترم رو فرستاد خونه خواهرش. من که اومدم گفت دختر مرده به دنیا اومد. گفت خب الحمدلله دختر بود هیچ. و بعد از مدتی این دختره رشد کرد، 3-4 ساله شد. و گهگاهی خواهر زنم می اومد خونه ما، این دخترم می آورد. دختری خیلی خوشگل و شیرین زبان بوده.
من خوشم میومد، گاهی اوقات بغلش میکردم، میبوسیدم فلان. خانومم این عاطفه رو، این رابطه خوب رو بین من و دخترم ایجاد کرد. بعد یه روزی به من گفت دوست داشتی که یک دختری مثل این می داشتیم؟ گفت آره، چقدر دختر خوش سیما و جذابیه. گفت میخوای یه حقیقت رو بهت بگم؟ گفت چی؟ واقعیت، میخوای این دختر خودمون هست. شما سفر بودیم، ما از ترس تو اینو فرستادیم خونه. گفت راست میگه دختر خود. گفت تا گفت دختر خودمه، باز اون سیره و روشی که داشتیم تو باره تو دلم. من دختر. گفت منتظر بودم یه روزی این دهمی رو هم به اون نقطه‌های دیگر ملحق کنم. یه روزی خانومم از خونه رفت بیرون، من متن عبارت رو براتون میخونم. میگه دست این دختر رو گرفتم بردم بیابون، شروع کردم به چاله‌ای. گودالی داشتیم، میگه هر بچه‌ای میاد بازی میکنه، میومد گفت بابا این چاله برای چی میکنی؟ این گودال رو برای چی میکنی؟ گفت بالاخره گودال آماده شد، این دختر رو انداختم تو گودال، خاک که میریختم این دختر بابا میکرد، التماس به من میکرد. من التماسشو که میشنیدم یه قدری دلم به حالش سوخت، ولی معذالک اینو نجات ندادم، کشتم، زنده به گور کردم. پیغمبر اونجا نهیبی زد، گفت برو، من میترسم آتش غضب تو دامن مرا. بعد اون جمله رو فرمود کسی که رحم نکند رحمم واقع نمی شود. خب این یک اسوه و یک الگوی بدی بود، اما اسلام الگو زدایی کرده، یعنی به جای این الگوی ضد ارزش اسوه و الگوی قرار داد، اسوه و الگوی ارزشی. کیه؟ پیغمبر ما. میگه رفتار پیغمبر با دختران چگونه بود؟ بله، آیونی که تو خونه دختر دارن پسر، تو روایت داریم پیغمبر اکرم نسبت به فاطمه زهرا سلام الله علیها به چی بخورد؟ آخرین نفری که میخواست پیغمبر تو سفر رفتن خداحافظی میکرد کی بود؟ فاطمه بود. وقتی از سفر برمیگشت اولین کسی که پیغمبر ملاقات میکرد کی بود؟ فاطمه. این یعنی ارزش دادن به دختر. امروز این مقدمه بحث رو کردم. در باب الگو ما 3 محور داریم: الگو دهی، الگو پذیری و الگو زدایی. اسلام میگه در درجه اول بکوش الگو باش، الگو بده به دیگران. نمیتونی الگو پذیر باش. وقتی الگو رو پذیرفتی، بعضی مواقع باید الگو زدایی هم بکنی، الگوهای بد رو از بین ببر. من به ذهنم رسید همین امر به معروف و نهی از منکری که ما میگیم، امر به معروف یعنی الگو دهی، بله، نهی از منکر یعنی چی؟ الگو زدایی. یعنی چیزی که طرف عادت کرده به اون کار، میخواد شما اینو از اون خدمت عادتش برداری. حالا انشاءالله فردا اگر توفیق بشه میگیم حضرت زهرا در این محور کدومه؟ الگوده هست، الگو پذیره، بله، و الگو ستیز. میگیم هر 3 تا هست. دقت کردیم؟ حضرت زهرا با زحمتی که کشیده خودش رو به جایی رسان، الگو برای امام زمان شد، میشه الگو ده. اما همین حضرت زهرا از پدرش الگو گرفت. همین حضرت زهرا با الگوهای ضد ارزش هم بفرمایید ایستادگی کرد و در این مسیر جان خودش رو هم داده است. حالا انشاءالله اگر خدا عمر بده در ابعاد الگو بودن حضرت زهرا روزهای آینده با هم گفتگو میکنیم. اللهم صل علی فاطمه و ابیها و بعلها و بنیها و سر المستودع فیها بعدد ما احاط به علمک و ان تفعل بی ما انت اهله
ولا تفعل بنا ما نحن اهلنا. خدایا به حق حضرت